سلام عرض میکنم خدمت همه همراهای همیشگی کانال. خیلی خوش اومدید به 100مین قسمت از دوره جامعه ICDL و همینطور 40مین جلسه از کاملترین و بروزترین دوره ورد. توی این جلسه قراره که با فوتنوت یا همون پاورقی و اندنوت که فارسیش میشه یادداشت پایانی ولی منظور منبع نویسیه آشنا بشیم. همین اول کاری براتون توضیح بدم که اصلا این دوتا چی هست. بچه فوتنوت یا همون پاورقی به توضیح یا اطلاعات اضافی در رابطه با یک کلمه یا جمله گفته میشه که تو پایان همون صفحه‌ای که مطلب اصلی قرار داره نوشته میشه. به این صورتی که کنار اون کلمه یا جمله‌ای که قرار توضیحی راجع بهش نوشته بشه یه عدد کوچیک میاد و بعد تو پایین همون صفحه کنار همون عدد توضیح یا اطلاعات اضافیمون رو مینویسیم. این هم یه مثال دیگه. کنار این بند چهارمش عدد 1 نوشته، بعد اومده پایین همون صفحه کنار عدد 1 بیشتر توضیحش داده. ولی اند نوت چیه؟ اند نوت هم مشابه فوت نوته، با این تفاوت که اون توضیح بیشتر رو تو آخرین صفحه سند برامون اضافه میکنه. کاربردش چیه؟ به درج منبع میخوره. یه مثال ببینیم. نگاه کنید، این یه مقاله است که تو ISI چاپ شده، دیگه از این که معتبرتر نداریم. شما زمانی که یه مقاله معتبر میخواید بنویسید باید منبع نویسی انجام بدید، باید رفرنس داشته باشید. منبع نویسی ستون اصلی هر مقاله معتبر علمیه. بدون منبع مقاله نه معتبر نه قابل اعتماد. بریم یه مثال ببینیم. نگاه کنید، تو صفحه اول گفته که تکنولوژی های ارتباطی که دسترسی و ارتباطات بک‌هال. اومده کنار بک‌هال یه عدد 1 نوشته، تو پاورقی واژه انگلیسیشو برامون آورده که اگر یه زمان ما شک داشتیم که این بک‌هال، بک‌هال، بوک‌هال، تو پاورقی انگلیسیشو بخونیم متوجه بشیم. خب این یه مثال فوتنوت بود. حالا ادامهش، بک‌هال را به اینترنت فراهم میکنن تا اینجا که گفته به صورت چشمگیری تغییر کردن. بعد کنارش 2 تا عدد نوشته 1 تا 3. خب ما اینو از کجا آوردیم؟ از خودمون گفتیم؟ نه، یه منبعی داره. اینایی که اینجا دارید تو آخرین صفحه این مقاله میبینید رفرنس یا همون منابع این مقاله است. از عدد 1 تا 3 تو بخش منبع در رابطه با همین جمله است. از 3 تا مقاله مختلف این جمله رو آورده بوده. یکیش که نویسندش جی پستال تو مقاله ترانسمیشن کنترل پروتکل بوده. اینم 2 تا منبع دیگهش. منبع چهارمش سیسکو بوده. جالب شد، برام ببینم چی نوشته. خودم هم همین الان چشم خورد بهش متوجه شدم. انتظار می‌رود که در سال 2021 ترافیک تولید شده از دستگاه‌های موبایل از ترافیک تولید شده توسط دستگاه‌های دسکتاپ، بی‌سواد دسکتاپ چیه و سرورها پیشی بگیرد. این نوتش هم که شماره 4 بود الان دیدیم. که خب یه همچین خبری رو ما وقتی تو مقاله معتبر میاریم نمیتونیم که از خودمون بگیم. اینو اومده از یکی از مقالات شرکت سیسکو که تو حوزه تجهیزات شبکه است برداشته که خب کار درستی هم هست. اومده رفرنسشو نوشته. پس با این چند تا مثال به طور کامل با کاربرد و میزان اهمیت فوتنوت یا همون پاورقی و اندنوت آشنا شدیم. فقط قبل از اینکه بریم توی ورد تا ببینیم این 2 تا قابلیت رو از کجا بهشون دسترسی داریم، باید این نکته رو هم بدونید که بچه‌ها اگر توی یه صفحه 10 تا فوتنوت هم داشته باشید، زمانی که میرید صفحه بعد شماره پاورقیتون توی اون صفحه جدید مجددا از 1 شروع میشه، نه ادامه عدد صفحه قبلی. یعنی هر صفحه فوتنوتش مستقل از صفحات قبلی یا بعدشه. ولی اند نوت اینجوری نیست. شما تو کل سند هر کجا که اند نوت ایجاد کنید این شماره ها ترتیب داره، چون در نهایت قراره همه این اند نوت ها یا همون منابع توی یه صفحه یا چند صفحه پشت سر هم نمایش داده بشه. پس عدد اند نوت نمیتونه توی هر صفحه دوباره از 1 شروع بشه. اونجوری 10 تا 1 اینجا دارید. خب این 1 برای کدوم بخش از مقاله است؟ پس توی اند نوت برعکس فوت نوت اعداد ترتیبشون رو تو کل سند حفظ میکنن. خب حالا که به طور کامل با اهمیت و کاربرد فوت نوت و اند نوت آشنا شدین، وقتشه که بریم توی سند ورد و این 2 تا مورد رو بررسی کنیم. ولی قبلش
بچه‌ها یه چند لحظه زمان بذارید بی زحمت ویدیو رو لایک کنید. اونقدی ازتون زمان نمیگیره ولی خیلی به رشد کانال کمک میکنه. دمتون گرم. خب بریم که شروع کنیم. برای اینکه بهتر متوجه فوتنوت و اندنوت بشین، من یه مقاله اینجا آوردم و چند تا از دوره‌های مطرح شبکه رو داخلش توضیح دادم. حالا میخوایم بریم ببینیم که کجاها میتونیم از فوتنوت یا هم پاورقی استفاده کنیم. من توی همون خط اول اومدم گفتم که دوره MTCNA چیست. بچه ها وقتی یه کلمه انگلیسی همه حروفش به صورت آپرکیسه یا هم حروف بزرگ منظورمه و معنی خاصی نداره، نشون میده که مخفف یه جمله ایه. این MTCNA هم دقیقاً به همین صورته، مخفف جمله میکروتیک سرتیفاید نتورک اسوسییتد. خب من الان اینو برای شما توضیح دادم، میدونید. این زمانی که به صورت یه مقاله میرسه دسته یه تازه کار که اول مسیر شبکه است که نمیدونه این چیه، پس ما باید بیایم اینو تو پاورقی براش توضیح بدیم. میام انتهای اون کلمه وای میستم، از تب رفرنس گروه فوتنوت اینسرت فوتنوت رو انتخاب میکنم. نگاه کنید اومد کنارش عدد 1 رو قرار داد، پایین همون صفم یه نیم خط میندازه برامون که نشون بده از اینجا به بعد پاورقیه و بند 1 رو اضافه کرد. حالا ما اینجا میتونیم MTCNA رو توضیحش رو بنویسیم. Network Associate و تمام. به همین راحتی اولین فوتنوتمون رو به سندمون اضافه کردیم. توی این صفحه دیگه کجا میتونیم از پاورقی استفاده کنیم؟ مثلا اینجا MTCRE، باز یکی از دوره های میکروتیکه، کنارش کلیک میکنم Insert Footnote. حالا میتونم اسم کامل این دوره رو این پایین پاورقی اضافه کنم، میکروتیک سرتیفاید روتینگ انجینیر. حالا فرضاً من میخوام برای ISP هم یه پاورقی بنویسم. آیا من هر سری باید این مسیر رو برم؟ خیر، از کلید میانبرش هم میتونید استفاده کنید، Alt Ctrl F و به همین راحتی برامون پاورقی ایجاد کرد. اینترنت سرویس پرووایدر. خب تا اینجا یاد گرفتید که چطوری چند تا فوتنوت ایجاد کنید توی صفحه. بریم که چند تا نکته یادتون بدم. با استایل پاورقیتون حال نمی کنید؟ هیچ اشکالی نداره. از بخش فونت هر بلایی که دلتون بخواد میتونید سرش بیارید. فونتشو عوض کنید، سایزشو عوض کنید یا هر چیز دیگه که خب قبلا اینا رو همه رو یاد گرفتیم. 2. ما تا اینجا داشتیم برای کلمات انگلیسی پاورقی به زبان انگلیسی می نوشتیم. اگر بخوایم پاورقی فارسی بنویسیم چی؟ نگاه کنید داستانش متفاوت میشه. باید راست به چپ بنویسیم. خیلی ساده است. مثلا من توی این صفحه میخوام توی نیم خط توضیحی به زبان فارسی در رابطه با شرکت مایکروسافت بنویسم. میرم کنار مایکروسافت کلیک میکنم Alt Ctrl F. حالا باید پاورقی من right to left بشه، راست به چپ باشه، یا از طریق کنترل و شیفت سمت راست کیبورد یا از طریق گروه پاراگراف دایرکشن رو رایت تو لفت میکنم. هم راست به چپ میشه هم به صورت اتوماتیک عددش فارسی شد. حالا میتونم توضیحاتم رو تو پاورقی بنویسم. یک قول تکنولوژی واقع در ردموند میباشد. به همین سادگی. نکته سوم، فرضاً ما توی یه صفحه هم پاورقی به زبان انگلیسی داریم هم یه پاورقی به زبان فارسی. اون موقع تکلیف چیه؟ باید جهت راست به چپ باشه یا چپ به راست. اگر فقط انگلیسی باشه پاورقیتون چپ به راسته مثل اینجا. اگر فارسی باشه راست به چپه. ولی اگر جفتش باشه با توجه به این که متن اصلی شما فارسیه باید جهت پاورقیتون هم راست به چپ باشه. مثلا من توی این صفحه اومدم یه توضیحی راجع به مایکروسافت به زبان فارسی نوشتم. حالا میخوام بیام تو پاورقی بنویسم که این کلمه MCSA مخفف چیه که خب پاورقیش انگلیسی میشه دیگه، پس باید راست به چپ بنویسم بچه‌ها. ولی قبل از این که این کار رو انجام بدم بیاید نکته 4 رو هم یه توضیحی بدم بعد بریم سراغش. الان من میخوام برای این کلمه پاورقی بنویسم. تکلیف ترتیب اعداد پاورقی چی میشه؟
الان این مایکروسافت که بعد از MCSA قرار داره بشه 1، این بشه 2؟ نه، درست نیست. ترتیب اعداد پاورقی خیلی مهمه. یعنی حتما اینی که قبلتر قرار لالت دنیا نرم قرار داره باید عددش کوچیکتر باشه. یا مثلا این شماره پاورقیش 1، این 2. ما میخوایم این وسط یه پاورقی اضافه کنیم، این باید بشه 1 2 3. تکلیف چیه؟ یه خبر خوب، خود ورد این کار رو انجام میده، نیاز نیست شما کاری بکنید. الان من انتهای MCSA کلیک میکنم، Alt Ctrl F. چه اتفاقی افتاد؟ این شد 1، این 2. حالا میام داخل بخش فوتنوت، کنترل شیفت سمت راست کیبورد رو میزنم، راست چین شد. حالا شروع میکنم به تایپ پاورقیم. مایکروسافت Certified Solution Associate. نکته پنجم، پایین گوشه سمت راست گروه فوتنوت رو اگر دقت کنید یه گزینه مور آپشن داریم. زمانی که انتخابش میکنید یه پنجره جدید به اسم فوتنوت اند اندنوت برامون باز میشه که از اینجا به یه سری موارد بیشتر دسترسی داریم. مثل چی؟ اولین گزینش لوکیشنه. میتونیم محل قرارگیری فوتنوت و اندنوت رو مشخص کنیم. اندنوت البته غیر فعاله، جلوتر راجع بهش توضیح میدم. فعلا بچسبیم به همین فوتنوت. 2 تا حالت داره، یکیش باتم آف پیج که تا الان هر پاورقی ایجاد کردیم دقیقا به همین شکل بود، میاد پایین صفحه یه نیم خط میندازه، پایینش میشه پاورقی ما. حالا یه گزینه هم داره بیلو تکست. اینو من اگر اینجا براتون توضیح بدم متوجه نمیشید، بذارید برم آخرین صفحه، اینجا خوبه. مثلا میخوام برای CCNA پاورقی بنویسم، Alt Ctrl F اوکی. مثل همیشه تو آخر صفحه برامون پاورقی ایجاد کرد. Cisco Certified Network Associate. حالا میرم تو همون پنجره لوکیشن فوتنوت رو میذارم روی بیلو تکست، اپلای. دقت کنید دقیقاً همون جایی که متن تو صفحه تموم میشه پشت بندش پاورقی رو ایجاد میکنه. یعنی اگر مثلا این صفحه اینجا تموم میشد، پاورقی جای این که انتهای صفحه باشه میومد اینجا. حالا یه چند تا کنترل زد بزنم تا کلا این فوتنوت آخری که ایجاد کرده بودم و حذفش کنه تا بریم سراغ گزینه بعدیش. یه گزینه این پایین داره به اسم کانورت. کارش چیه؟ فوتنوت ها رو تبدیل میکنه به اند نوت و برعکس. انتخابش که بکنید 3 تا گزینه داره، ولی فقط اولیش فعاله. چرا؟ چون فقط فوتنوت نوشتیم، تا الان اند نوتی نداشتیم. گفته که Convert all footnote to endnote. همه پاورقی ها رو به endnote تبدیل کن. اوکی. و همه پاورقی های ما از همه صفحات جمع شده رفته تو آخرین صفحه سند ما، مثل endnote شده. کنترل Z. دوباره بریم سراغ همون پنجره. سکشن بعدی فوتنوت لیاوت. یه گزینه هم بیشتر نداره، کالمز، ستون ها. این برای زمانیه که شما تعداد پاورقیاتون زیاده و فضای زیادی از یه صفحه رو ازتون گرفته. میتونید بیاید از این بخش انتخاب کنید که موارد داخل پاورقیتون رو توی یه ستون که حالت پیش‌فرضه، تو 2 یا 3 تا ستون یا حتی بیشتر نمایش بده تا فضای زیادی ازتون نگیره. نگاه کنید الان من گذاشتم روی 3 تا ستون. خب اینجا که کلا 2 تا بیشتر نداشتم، 2 ستونش کرده، ولی نگاه کنید اینجا که 3 تا مورد داشتم اومده کردتش توی 3 تا ستون که فضای کمتری از من بگیره. باز کنترل زد میذارم که همه موارد برگرده به حالت سابقش تا بریم سراغ سکشن بعدی، فرمت. اولین گزینه‌اش نامبر فرمت میاد نوع نمایش اعداد پاورقی رو تغییر میده. میتونید انتخاب کنید جای اعداد حروف الفبای فارسی و انگلیسی و یونانی بذاره براتون. مورد بعدی کاستوم مارک. کارش چیه؟ میتونید انتخاب کنید که به جای اعداد و حروف یه نماد خاص برای نشونه گذاری پاورقی استفاده کنه ورد، که خب توصیه نمی کنم. اگر اون نمادی که مد نظرتونه روی خود کیبورد هست اینجا وارد کنید، اگر نیست از بخش سیمبل میتونید پیداش کنید. از استارت ات میتونید انتخاب کنید اون عدد فوتنوت شما از چند شروع بشه، که خب درستش اینه که از 1 شروع بشه، ولی اگر خواستید میتونید عددش رو تغییر بدید.
نامبرینگش هم 3 تا حالت داره. ریستارت ایچ پیج، اعداد پاورقی ما توی هر صفحه ریست بشه و از 1 شروع بشه مجدد، درست مثل الان. ریستارت ایچ سکشن، توی هر سکشن بندی هم که یاد گرفتین قبلا، شماره گذاری پاورقیتون ریست بشه. کانتینیوز، ادامه دار باشه اعداد، یعنی دیگه نه صفحه براش مهمه نه سکشن، از 1 شروع میشه الی آخر. یعنی اگر توی این صفحه آخرین پاورقیتون 3 باشه، پاورقی بعدی صفحه بعد شمارش 4 میشه الی آخر. و در نهایت apply change to whole document، تغییرات رو روی کل سند اعمال کن. این از more option footnote. 2 تا گزینه هم اینجا داریم، خیلی سادن، اینا رو هم یه توضیح بدم. این گزینه تو حالت نرمال next footnote، انتخابش که بکنید شما رو به فوتنوت بعدی تو سند انتقال میده. ولی این فلش بغلش رو که انتخاب بکنید چند تا گزینه بیشتر در اختیارتون قرار میده. previous footnote، پاورقی قبلی. next endnote، endnote بعدی که خب هنوز اصلا ننوشتیم، و endnote قبلی. و آخرین ابزار این گروه شو نوتسه که خب کنار یا روی هر کلمه‌ای که پاورقی براش نوشته شده باشه کلیک کنید، اینو بزنید، شما رو به اون پاورقی انتقال میده. شاید بگید خسته نباشی یه کوچولو اسکرول کنیم پایین که خب خودمون میتونیم ببینیمش. بله، حرف شما متین، ولی این مورد برای اند نوت بیشتر به کار میره که آخر سند نوشته میشه، و وگرنه برای فوت نوت آره خیلی کاربردی نیستش، قبول دارم. این بود در تمامی نکاتی که راجع به فوت نوت میشد بررسی کرد. بریم سراغ اند نوت یا همون منبع نویسی. بریم که از همین صفحه اول شروع کنیم. خب همونطور که قبلا توضیح دادم، اند نوت انتهای کتاب ها، پایان نامه ها و مقالات برای ارجاع یا همون منبع نویسی به کار میره. من الان اومدم اینجا یه متن تخصصی نوشتم، گفتم که MTCNA یه مدرک معتبر شبکه است برای شرکت میکروتیک، تو این دوره راجع به تجهیزات و روتر OS این شرکت صحبت شده. من این از خودم گفتم، اگر از خودم نوشتم که خب من چیم اصلا؟ برای کسی که داره این مقاله رو میخونه از کجا میدونه من این پاراگرافم اصلا درسته، اعتبار داره؟ پس بهترین کار اینه که ما به این متنمون اعتبار بدیم. چجوری؟ با آوردن رفرنس. چجوری منبع یا همون رفرنس بدیم بهش؟ insert endnote، آخر اون جمله وای میستم، insert endnote رو میزنم، منو انتقال میده به آخر سندم و حالا میتونم براش منبع بیارم. من این توضیحات رو از کجا آوردم؟ از خود سایت میکروتیک، بخش ترینینگ، بخش about. اینو انتخاب میکنم، کپی میکنم، میام توی سندم، اینجا پیستش میکنم. به همین راحتی اند نوت ایجاد کردیم. حالا بریم یه اند نوت دومی هم بنویسیم. مثلا اینجا خوبه، راجع به دوره MCSA توضیح دادم، باز به همون دلیلی که قبلتر گفتم باید براش مرجع بیارم. انتهای توضیح هم کلیک میکنم. این سری میخوام از کلید میانبرش استفاده کنم. Alt Ctrl D، Footnote Alt Ctrl F بود، Endnote Alt Ctrl D. تمام. حالا میام این سورس دومی هم برمیدارم، کپی، تو سندم پیست. تمام، دومی اندنوت هم اضافه شد. حالا الان بریم یه چیزی رو بررسی کنیم. میرم همون جایی که اندنوت دوم رو ایجاد کردم، الان شو نوتس رو میزنم. نگاه کنید، الان داره ازم سوال میپرسه فوت نوتش رو بهتون نمایش بدم یا اندنوتش رو، میگم اندنوت و منو انتقال میده به بخش منابعمون. پس دیدید این شو نوتس اینجا بیشتر به کار میاد، خیلی به درد پاورقی نمیخوره. دیگه چی؟ بریم یه سر به مور آپشنش هم بزنیم. همه اون امکاناتی که برای فوت نوت داشتیم برای اند نوت هم اینجا برقراره. مثلا میخواین یه ستون باشه، چند تا ستون باشه، نوع نمایش اعداد اند نوتتون چی باشه، میخواید از سیمبل استفاده کنه برای نمایشش، از چه عدد یا حروفی استفاده بشه، نامبرینگش حتما باید روی کانتینیوز باشه که خب قبلا علتش رو توضیح دادم، ببخشید دستم به میکروفون خورد. و در نهایت تغییرات رو روی کل سند اعمال کنه. چون زبونم امروز میگیره فقط ببخشید بچه،
فقط یه میمونه کانورتش، اینم یه توضیحی بدم و این جلسه تمام. اولیش کانورت آل فوت نوت تو اند نوته که با هم دیدیم چه کاری برامون انجام میداد، همه فوت نوت ها رو به اند نوت تبدیل میکرد. گزینه بعدیش دقیقاً عکس بالایی، همه اند نوت هامون رو به فوت نوت تبدیل میکنه. بفرما تحویل بگیر. اومده منابع ما رو برد داخل فوت نوت ها که خب کار صحیحی نیست، پس یه کنترل زد میزنم. دوباره برم سراغ کانورت. آخرین گزینه‌اش سواب فوت نوت اند اند نوت، میاد جای فوت نوت ها و اند نوت ها رو جابجا میکنه. همونطور که دارید میبینید همه پاورقی ها اومده تو سورس، همه منابع رفته جای پاورقی هامون که خب باز با یه کنترل زد همه چیزو برمیگردونیم به حالت سابقش. این بود از فوت نوت ها و اند نوت ها. به کامل ترین شکل ممکن بررسیشون کردیم. حتما تمرین کنید پای سیستمتون که اگر سوالی براتون پیش اومد، مشکلی داشتید کامنت بذارید، حتما جواب میدم. بچه‌ها لطفاً در حد چند ثانیه زمان بذارید این ویدیو رو لایک کنید و اگر تا الان عضو کانال نشدید سابسکرایب کنید تا ویدیوهامون به تعداد افراد بیشتری نمایش داده بشه و خانواده آیتی من بزرگ و بزرگتر بشه. من فرزین نظری هستم. مرسی که تا انتهای این ویدیو منو همراهی کردید و تا جلسه بعدی مراقب خودتون باشید. فعلا خدا نگهدار.